مهمترین دلیل پربیننده بودن برنامه ماه عسل فقط به خاطر خوشگلی احسان علیخانی. خیلی خوشگله، یعنی ببین من که پسرم عاشقش میشم. خدا رو شکر ما که حسودی نمی کنیم. بالاخره وقتی میهمان برنامه احسان علیخانی مقابل احسان از مصیبت‌ها و مرارت‌ها و بدبختی‌های زندگیش میگفت، من بیننده پا تلویزیون میزدم. احسان فقط همینطور نگاش میکرد و گهگاهی لب و لوچرم لیس میزد. دیگه اون لبا رو نلیس، دم افطاری تو روزه ما رو باطل کردی. بعد در کمال خونسردی اون میگفت اینجوری شد اونجوری شد ما داغون شدیم. بعد میگفت خب بعد تو چیکار کردی؟ خب اون چیکار کرد و بدبخت شده دیگه. این چه دنبال زیر بغل مار میگردی تو؟ تعجب من از اینه، میشه آدم اینقدر کنترل روی احساسات داشته باشه و